سرخط مهمترین خبرها: نیروهای ایلاوگی از ولایت بدخشان برمیگردند. روزه میگیرید و نماز میخواند. پرسش در میان ساکنان تاجیکستان و قرب روبل روسیه در تاجیکستان دوباره بالا رفت. درود بینندگان عزیز و خوش آمدید به برنامه نویدی بامداد. امروز 1 می است. گروه از سربازان افسران نیروهای امنیتی تاجیکستان که برای مقابله با قاچاقبران مواد مخدر به بدخشان سفربر شده بودند به قرارگاه‌های دائمی خود برمیگردند. خبرنگار رادیوی آزادی روز 29 اپریل در راه دوشنبه بدخشان شاهد بازگشت چندی از ماشین‌های نظامی بود که به سمت دوشنبه برمیگشتند. نیروهای اضافی را به ولایت بدخشان هفته پیش سفربر کرده بودند که آنجا در مرز با افغانستان با گروه قاچاقبران مواد مخدر تیراندازی صورت گرفت. کمیته دولتی امنیتی ملی تاجیکستان روز 28 اپریل گفت گروه 8 نفری خواستند مقدار زیادی از مواد مخدر و اسلحه را به قلمروی تاجیکستان وارد کنند. در نتیجه بین مرزبانان و قاچاقبران تیراندازی صورت گرفت و قاچاقبران به قلمرو جمهوری افغانستان فرار کردند. به گفته کمیته امنیت در جریان زد و خورد کامران رجبزاده سردار شعبه امنیتی شهری خاروق کشته شد و در جای حادثه 3 هممسلکی قاچاقبران افغان که شهروندان تاجیکستان بودند دستگیر شدند. یک پرسش در تاجیکستان نشان داده است که بیشتر اهالی در کشور روزه میگیرند اما گروه دیگر روزه نگرفتن خود را پنهان می‌دارند. پرسش یا تحقیقات سوسیولوژی از طرف انستیتوت فلسفه، سیاست شناسی و حقوق اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان انجام شده. نتیجه های آن را خبرگزاری آزیا پلوس نشر کرده است. به گفته مؤلفان تحقیقات در پرسش 1100 نفر ساکنان از 18 ساله بالای تمام منطقه‌های کشور شرکت کردند. 82% شرکت‌داران گفتند روزه ماه رمضان را پره می‌گیرند، اما 10% گفتند روزه را تا آخر گرفتن نمی‌توانند، 5% روزه نمی‌گرفتند و 4% پرسیده شدگان از پاسخ خودداری کردند. البته مؤلفان تحقیقات این نکته را هم ذکر کردند که در تاجیکستان برخی ها اگر روزدار هم نباشند از ترس سخنهای اطرافیان خود را روزدار میگویند یا مجبور میشوند که روزه بگیرند، ولی نظر شرکتداران به شخصانی که روزه نمیدارند و نماز نمیخوانند گوناگون بوده است. هرچند اکثر پرسیده شدگان گفتند که به این مسئله اهمیت نمیدهند، ولی گروه دیگر از شرکتداران گفتند به شخصانی که روزه نمیگرفتند نفرت دارند چون ایمانشان ضعیف است. 3% شرکتداران حتی آنها را کافر خواندند. در این تحقیقات سوسیولوژی همچنین از ساکنان درباره بالا رفتن نرخ‌ها در ماه رمضان و راه‌های حل مسئله پرسیدند. بینندگان عزیز، ما کوشش می‌کنیم که با مؤلف تحقیقات انجام شده صحبت کرده جزئیات بیشتری آن را به شما پیشنهاد کنیم. تا آن وقت شما می‌توانید نظرتان را در این مسئله‌ها در پایان این برنامه نویسید. طالب علمان و آموزگاران مکتب‌های تاجیکی در ولایت سرخاندریای ازبکستان خواستار تامین کتاب‌های بدیعی به زبان تاجیکی هستند. آنها میگویند که طول 6 سال اخیر در این مکتب‌های تاجیکی به محصلان تاجیک زبان باز شده است و نیاز به ادبیات بیشتر از تاجیکستان دارند. آنها این طلب خود را توسط نمایندگان تاجیکستان در ازبکستان به دوشنبه رساندند و انتظار عملشوی آن هستند. فرزان محمدی از مکتب‌های ناحیه سری آسیا گزارش می‌دهد. مکتب رقم 82 در ناحیه سری آسیای ولایت سرخاندریا سال 2018 همچون مکتب صرف تاجیکی تعلیمش را آغاز کرد و تا آن وقت در این مکتب محصلین به 2 زبان ازبکی و تاجیکی درس می‌آموختند. این مکتب در دهه جایگیر است که ساکنانش اکثریت تاجیک زبان هستند، ولی آموزگارانش میگویند برای یافتن ادبیات به درس آموزان به مشکلی مواجه هستند. البته با معما دچار میشویم از اینترنت، از نوارهای تلویزیون استفاده برده درس خود را میگذاریم. لیکن ما میخواستیم که همین کتاب ها باز هم صفتاً باز بهتر و خوبتر از جانب عالمان تاجیک زبان علل خصوص تاجیکستان اگر برآورده میشد بسیار ما ممنون میگشتیم. در این مکتب حدود 400 طالب علم تحصیل میکند. آموزگاران میگویند که از کتابخانه مکتب اهالی دهه و هم طالب علمان استفاده میبرند، ولی کتاب‌های بدیعی تاجیکی کم به نظر میرسد. با همکاری عالم‌هایی که با زبان تاجیکی یا مثال آن نویسندگانی را که در جمهوری تاجیکستان هستند و در جمهوری خودمون هستند ازبکستان میخوان همکاری کنیم برای گرفتن کتاب‌های
наврас барои эҷодиёти нав барои хонандагон барои пешрафту донистани суханҳои забони тоҷикӣ ҳаракат бекунанд. камбуди китоб танҳо хоси ин мактаб набудааст. аксар мактабҳои тоҷикӣ дар ин минтақа ҳам чунин мушкилот доштаанд. тибқи омори соли гузашта аз 172 000 аҳолии ноҳияи Сари Осиё 73 400 нафар зиёдтарро тоҷикон ташкил мекунанд. дар ин ноҳия 33 мактаб ба забони тоҷикӣ ихтисос дода шудааст ки 13 тоаш дузабона яъне тоҷикӣ узбекӣ ва 12 тоаш сирф ба забони тоҷикӣ аст. раҳбари маркази тоҷикони ин ноҳия мегӯяд ҳоло пайи бартараф кардани ин мушкилот шароит фароҳам шудааст. ягон чиз зарур аст шавад мо аз маорифи худмо ё аз министерствои худмо бо ваколати ҳамоҳо рафта аз тоҷикистон ёрдам гирифта истодем. муаммое ки шавад байни худ ҳал карда бемалол ҳал карда истодем. пеш ин чизҳоро ҳал кардан намешуд. ҳатто баъзе вақт ин масъаларо бардоштан як нофаҳмӣ як ҳамдигар нофаҳмӣ буд. ҳозир ин чизҳо муаммо нест. ҳама гап дар худамон дар халқи худамон бояд ҳаракат кунанд. ҳама чиз кардан мумкин. мақомоти тоҷикистон мегӯянд барои мактабҳои тоҷикии ӯзбекистон соли гузашта китоб фиристоданд ва ин раванд идома дорад. ба иттилои масъулони вазорати маориф ва илми тоҷикистон соли 2022 барои хонандагони муассисаи нави таълимии тоҷикзабони ӯзбекистон 17 номгӯи адабиёти таълимӣ ба миқдори умумии 85 нусха ва 35 номгӯи китобҳои бадеӣ ба миқдори умумии 175 нусха равон карданд. حکومت تاجیکستان فرمان داده است که امسال برای ادامه ساختمان لوله‌ای که گاز ترکمنستان را از طریق قلمرو تاجیکستان به جمهوری مردمی چین می‌رساند به بیشتر از 2700 شهروند چین اجازه کار داده شود. بر اساس فرمان امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان درباره تعیین معیار جلب کارگران خارجی قرار است سال 2023 به طور استثنا 2739 شهروند چین برای ادامه بنیاد قسمت از لوله گاز آسیای مرکزی چین و تاجیکستان بیایند. فرمان مذکور امامعلی رحمان روز 17 اپریل امضا کرده است. در تاجیکستان که سطح بیکاری زیاد است، در گذشته شکایت ها از جلب خارجیان به کار زیاد بوده است. عین زمان مناقشه ها بین کارگران تاجیک و چینی در انشاءاتی که دو کشور مشترک میسازند دیده شده است. خط دی لوله گاز آسیای مرکزی چین از موضع گلکینش ترکمنستان آغاز شده به واسطه تاجیکستان تا به ولایت شینجان میرسد. بخش یک روز تاریخ را همکارم خرامان بقازاده تقدیمتان میکند که مهمترین تحولات تاریخی در روز 1 می را فرا میگیرد. یکم مای در تقویم کشورهای غرب اروپا چون روزی بین‌المللی مهنتکشان درج یافته است که با مبارزه‌های صنفی کارگران این کشورها برای جاری شدن ساعت کاری 8 روزه ربط میگیرد. آخر سالهای 1800 آن به طلب مهم بلشویک‌ها و پرولتارها کمونیست‌های بعدی هم تبدیل شد و در اتحاد شوروی هم یکم مای چون روز همراهی مهنتکشان و روز رسمی استراحت برای تبلیغ حکومت کمونیستی استفاده میشد. در قانون تاجیکستان درباره روزهای عید 1 مای چون روزی بین‌المللی یکدلی مهنتکشان ثبت شده روزی کاری میباشد. در روزهای آخر جنگ دوم جهان در اروپا 1 مای سال 1945 در نتیجه جنگ‌های شدید در بالای بینای پارلمان آلمانی نازی ریخستاگ پرچم اتحاد شوروی افراخته شد. اشغال ریخستاگ چون رمز مهم سیاسی سقوط رژیم فاشیسم ارزیابی می شود. تاریخ‌نگاران شوروی سالیان زیاد نقش تنها 3 سرباز الکسی بیرست، میلیتون کانتاری گورجی و میخائیل یگوروف را چون پرچم افرازان ریخستاگ یاد می‌کردند، ولی بعداً از نقش ملت‌های دیگر از جمله از سهم نظامیان تاجیک رجب ایشانوف، باتالیون عطا عطایف اتاقل بوستانوف چون شرکت‌داران فعال جنگ‌های اطراف ریخستاگ یاد می‌شود. 1 مای سال 1937 زادروز هنرپیشه مردمی تاجیکستان شوروی مریم ایسایووا است که برای تئاتر و کینوی تاجیک بیش از 150 نقش آفریده است. یکی از شاگردان معروف دانشگاه هنری تئاتری به نام لوناچارسکی مسکو اکثر وقت در تئاتر درامایی به نام ابوالقاسم لاهوتی کار کرده است. خواهرش سایرام ایسایووا هم از هنرپیشه‌های معروف است.
قرب روبل روسی در آغاز هفته روان در تاجیکستان بالا رفته است. اگر آخر هفته گذشته 1000 روبل روسی به 133 سوم برابر بود، پس صبح 1 می در بانک‌های تجارتی تاجیکستان 1000 روبل به 137 سوم رسیده است. هزارها شهروند تاجیکستان در روسیه کار می‌کنند و برای همین پایان و بالاروی قرب روبل برای بسیاری ها در داخل کشور مهم است. نظر به هفته گذشته قرب دلار آمریکایی تقریباً بی تغییر بوده. صبح امروز در بانک‌های تجارتی 100 دلار آمریکایی تا 1091 سوم ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان برای امروز چنین تعیین شده است. بینندگان عزیز، این آخرین بخش در برنامه نوید بود. اگر خبر یا نظری دارید حتما به ما نویسید. نظر و پیشنهادهای شما همیشه برای ما خیلی مهم است. خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید.